درود بر مهمانان گرامی که با شما هستم امشب. درود دارم بهتون. بسیار شادمان هستم که در نشست شما همراه هستم. جنبش شما دل و قلب ایران و سیاوش اوستاست. من خیلی بهتون علاقمندم و ارادت دارم و امیدوارم که این جنبش سراسری در ایران بشه و 80 میلیون ایرانی یا 85 میلیون که هستن بدونن که نو رستاخیز یعنی چی، رنسانس یعنی چی، فردوسی یعنی چی، ایران یعنی چی و الاخر. اما چون سخن در رابطه با علی شریعتی هست امشب و نکته دیگه این که مهربان یاران، من سیاوش اوستا هرگز سخن پنهانی رو ندارم. من به حریم خصوصی معتقد هستم که مسائل خصوصی بایستی افشا نشه، ولی آنگاه که پرسشی هست و مربوط میشه به شخصیت هایی که در جامعه ما حضور داشتند و در تلاش بودند و غیره و هستند، هر موردی رو بایستی علنی کنیم. هیچ مورد پنهانی نیست. بدین رو حتی پرسش های مهربان یارانم اگر خواستید منتشرش بکنید مانعی نداره. از نگاه من مهربان یاران، علی شریعتی، ابتدا میخوام به شما شاد باش بگم به خاطر آخرین کارتون. قادسیه شاهکار تاریخی بود انجام دادید، آفرین. این قادسیه، فکر نکنین همین قادسیه الان هست و قادسیه صدام حسین. در هنگامه پادشاهی محمد رضا شاه علی نازنین، پادشاهی که یک دروغ در زندگیش نگفت، یک دروغ نگفت، با راستی بود و با راستی اومد و سربلندی ایران آریایی رو میخواست و در همه زمینه ها با اسلام در جنگ و نبرد بود، ولی با سیاست و یک مدیریت خاص و ویژه‌ای محمد رضا شاه با اسلام درگیر شده بود. سیاست داشت، دیپلماسی داشت توی قضیه. آریا مهر اسم خودش رو گذاشت به جای محمد رضا. اعلی حضرت گفت بهش بگن به جای حضرت محمد. حضرت علی گفت ما اعلاتر از ما هستیم و موارد دیگه که دیگه نمیخوام وارد این بحث بشم. اما یه قادسیه فرهنگی رو در زمان محمد رضا شاه استعمار که وقتی می‌خواست اون عظمت و شوکت رو از بین ببره، که همه شما آگاه هستید چرا و چگونه برنامه‌ریزی شده بود از سال‌ها پیش، اینا یه قادسیه پنهان فرهنگی رو پایه‌گذاری کردن. اون قادسیه پنهان توسط پول و سرمایه عربستان سعودی عملی شد و پروژش رو یکی از کسایی که نوشته بود، پل ارتمن بود که بانکدار امریکایی بود، ورشکست میشه، در سوئیس میره زندان، اونجا یه پروژه رو میده، همین نبرد و درگیری ایران با عربستان سعودی، ایران با عربستان سعودی اینجا ایشون میده درگیریش رو. و این کتابی که ایشون مینویسه با عنوان سقوط 57 میبینم که عمل میشه. تا به امروز هم همه کارها پروژه های از پیش نوشته شده است که ما شوربختان هم که شما به نکات زیبایی اشاره کردید در مسائل شخصیتی، ما یک ذره، ما که داریم نبرد و مبارزه میکنیم، درک و شعور مبارزاتی و تشکیلاتی و اهمیتی نداریم، توش میفتیم گول میخوریم. یکی از مواردی که خیلی مهمه که این نازنین الان مطرح میکرد اینه که ما بچه که بودیم می‌خواستیم کار تشکیلاتی بکنیم، نخستین چیزی که میآموختیم بود که نظم. اول از همه بچه‌ها نظم داشته باشیم. اگه من با شما قرار دارم 5 دقیقه، اگر حالا 10 دقیقه یا ربع، نه 5 دقیقه قبل از موعدم باید در قرار حاضر باشم. اگه بیرون تو برف و بارون قدم بزنم، اگه اینجاست نشسته باشم 5 دقیقه 10 دقیقه قبل آماده باید باشم. نظم، این نظم که ما نداریم، اطلاعات امنیت هم در تشکیلات اینا. بدین رو قادسیه که ساخته شد، عظمت بزرگی که ساواک داشت، نیروی امنیتی محمد رضا شاه داشت، این تونش از کنارش رد بشه، همچنان که تا به امروز هم از کنار این رد میشن. الان در ایران نفوذ قوی و بزرگ روس انگلیس که دارن، عربستان سعودی هم داره تا همین الان. حالا عربستان سعودی چیکار کرد؟ اینها با تشکیلات و بودجه حج که از داخل ایران حاجی می‌بردن به اونجا، دو تا تشکیلات درست کردن. یکی حسینی ارشاد، آقای همایون نامی، این آقا خرید و فروش چیز می‌کرد، ماشین‌آلات سنگین اینا رو از انگلیس. و میناچیرم چون وکیل بود، می‌خواست فوندیشنشو به ثبت برسونه، به عنوان وکیل گرفت، بعد شریکش کرد. و بعد اینها ساواک میگفت تا اواخر ما نفهمیدیم میلیون ها تومان پول از کجا اومده ساخته شد، از همون پولای حج عربستان سعودی در داخل کشور. چون میدید همواره وقتی کسی میخواد برن حج و کمپانی حج رو باید عربستان سعودی
تایید کنه. در این تایید کردن ها بود که کمپانی ها، خود ارشاد اصلا حاجی می برد به مکه، من عکسایی در همون کتاب گذاشتم که اینها حتی وقتی می رفتن اونجا نشستای پنهان داشتن با نیروی امنیتی عربستان سعودی. بعد اینها یک از نظر از طریق حسینی ارشاد اومدن بالای شهریار، کت شلوار کراواتیا، مهندس و استاد دانشگاه دینی کردن با علی شریعتی که تو مشهد سنیه، کتاب داره به نام اسلام شناسی. کتابش وقتی میخونید اسلام شناسی مشهد، سنیه این آقا تبلیغ تسنن رو میکنه که علی پشت و ابوبکر اینا نماز خوند از این حرفا و اینا، و بعد محمد یک آدمی اینجوری اونجوری اینجوری و اینا، تا حسین ارشاد میاد استخدام میکنه و از خارج میفرستنش داخل، میاد ایران و بعد هنوز درس هم چه خونده، درس هاجیولوژی خونده، تمام اونایی که خودش نوشته در رابطه با تحصیلاتش خودش نوشته، چون من دستخط خود چیدم نوشته، من جامعه شناسی خوندم، تاریخ ادیان خوندم، همه دروغ. پاریس هستم من، شما اومدین پاریس میبرمتون سوربن ببینید، با بچهای خودش هم ما رفتیم دیدیم، احسان و سوسن و سارا، کتابی که علی شریعتی ازش هست فضائل بلخ، یعنی علمای بلخ، عکسش اسم 67 تا آخوند و کاخوندای بلخ بودنشون از عربی به فرانسه ترجمه کرده داده به یک اوتزتوت که یک انستیتوی هم بوده، دانشگاه هم نبوده، و اونا بهش مدرکی دادن، مدرک اصلا نه دکتراست نه هیچی، ولی رشته تحصیلیش آجیولوژی بوده. آجیولوژی یعنی هاجیولوژی، یعنی آخوند شناسی، حاجی شناسی درسی شده. الان این دیگه رشته ای نیست که وجود داشته باشه، موقع بوده این خارجی که میمدن اینجا مال جهان سوم و به پیش مسلمان ها، اینا واسه نظر اطلاعاتی امنیتی از اینا اطلاعات بگیرن، شخصیت های تاریخیشون کی بودن چی بودن، میذاشتن تو قضیه پژوهش کنه، مثل دانشگاه استنفورد امریکا که بیشتر تو که من شنیدم با سازمان سیا و اینا اطلاعات اینا اونجا میره. این هم اوتستودی حالت اینطوری داشت، علی شریعتی اینجا درس میخونه، مدرک الکی آخوند شناسی میگیره، میره ایران مدرکش قبول نمیشه، میگن مدرک نیست، تحقیق میکنن میبینن آره مدرک الکیه. آقای متینی در این رابطه رئیس دانشگاه فردوسی بود، دوستان بنده شما میشناسیدشون، مطالبی نوشت. حالا این میره از مشهد میره تهران، علی شریعتی استادیاره تو طرق، یه جای اول معلمش میکنن بعد میره استادیار میشه. آقای شاهین میدونن طرق کجاست، تو طرق معلم بوده بعد از اینکه از پاریس برمیگرد، بعد میره استادیار میشه، اونم به زور ساواک، چون ساواکو گل میزده این با ساواکی که مینشست، چون آقای شیخان رئیس ساواک سال اینجا میشه من بود، بعدم اساتید ساواک منتشر شد، ساواک گفتاری ما میخوام علیه مارکسیست و کمونیست ها مبارزه کنیم. حالا ایشون از مشهد میبرنش حسین ارشاد تهران، چون پدرش اونجا بوده و غیره، چون خوب صحبت میکرده اونجا، یک اسلام انقلابی رو مطرح میکنه و اونجاست که عربستان سعودی میاد موفق میشه در راستای همون سقوط 57 و سرنگونی اقتدار شاهنشاهی و پادشاهی در ایران، قشر بالای ایران رو، یعنی بالای شهریار رو رسم می‌کنه و دانشگاهی رو مذهبی می‌کنه. مثلا این خانم زهرا رهنورد، خانم آقای موسوی، چون من می‌دیدم جال کاظم، چون تشمیه بودن اونجا با یک دکولکت بدون روسری، خیلی دیگه اینطوری بودن، نمایشگاه نقاشی میذاش مثل این آرتیستی که میبینید اینا. بعد یهو موسوی تو یک جلسه ایشون برد و زنش شد و بعد انقلاب موسوی و غیره. یعنی همه اونایی که اومدن اونجا روشن فکر انگاری بودن، ولی همه شریعتی تونست با اون، من در کتاب یک سوتیتر دارم اسمش از علی شریعتی فریب بزرگ، اینش خیلی مهمه، افسانه پرداز و افسونگر شیرین سخن. این چون شاعر بود، اصلش شاعر بود علی شریعتی، خیلی قشنگ حرف میزد، به خاطر همین ماست رو برای شما ثابت میکرد که این ماست نیست، این سرشیره، انگشت هم میزد. این طوری بود هیپنوتیزم کلام ساحرانه، و خود پدرش استاد محمد علی شریعتی که من افتخار داشتم، این مرد بزرگواری بود، مدت ها باش باشم پیش از اینکه از ایران بگریزم، مرد بزرگی بود پدر علی شریعتی، ایشون خودش میگفت علی ما زبانی ساحرانه داشت، یعنی شارلاتان، یعنی همون هیپنوتیزم، هر چی میخواین اسمش بذارین، حرفاش بعضی حرفا خیلی قشنگه، ولی حرفایی که قشنگ هست علمی و منطقی نیست. آره احضار رو هم میکرد، رو اینجا نوشته، مثلا تو احضار رو ارواحش، من خودم حضور داشتم احضار رو میاد، این قضیه هم صحبت میکنیم. خب ارشاد رو میسازن بالای شهر رو مذهبه میکنن، از طریق حاجی بردن ارشاد مکه میبردن، حاجی میبردن، پول بینا میداد، پول هین گفت بالا، همین کار الان میکنه، تا الان داره میکنه، قادسی هست، این قادسی هست. اومدن
جنوب شهر، لاتوپوتا، سینه زن و زنجیر زن ها، چاقو کش ها، اینا رو باید مسلمان میکردن بیارن تو خیابون با حسینیه کافی، مهدیه کافی. مهدیه کافی در جنوب تهران، من هر دو جا رو خوشبختانه رفته بودم، چون اون موقعی که ما میرفتیم به حسینیه میگفت یعنی کافی به علی شریعتی، بعد میگه ما هم بچه 15-16 ساله جوون میگفتیم ما بریم خدمت کافی برسیم، میرفتیم 5-6 صبح دعای ندبه میخوندیم اینا، هر دفعه که ما میرفتیم چون از مشهد میرفتیم، وقتی میرفتیم میدیدیم این دکون اولیه که یه دو تا دکون خرید بود هی داره بزرگ میشه بزرگ میشه، هی مغازهای اطراف اون امیرگری میخرید، میشد مهدیه، هی علکی بهایی را مسلمون میکرد، هی تلفن هم میزد به کربلا، ما هم پا میشدیم شروع کنیم پای منبرش، اونقدر بودن که ولی واقعا مثل حزب الله امروز نبودن، کتک ما نزدن میکرد. خب پایین شهر رو مهدیه کافی با تلفن به کربلا با حسین حسین اینا مذهبی کرد، بالا رو علی شریعتی با پدر مادر ما متهمیم، کبیر، اسلام، چه گوارا، ابوذر غفاری که دزد و راهزن بود از راهزنی به محمد بنا میبره رو چه گوارا معرفی کرد، جامعه شد مذهبی، انقلاب شد و اینا خودشون رو کردن. حالا میخوام اینو بهتون بگم، بعدا ما فهمیدیم که آقا پای و اساس کار علی شریعتی درست همون کار کافی بوده، یعنی دروغ و چاخان و اینها، ولی چون فن بیان قوی داشت تونست همه رو اغوا کنه. مثلا من روز نخستی که وارد پاریس شدم فرزندان علی شریعتی اومدن به استقبال من، احسان و سوسن و سارا، و سعی داشتن من ببرن خونه شون، براتم خونه شون، ولی بعد اومدم چیز گرفتم، جای گرفتم. من با اینا هم چند روز اولم هی به من می‌خواستن محبت کنن، منو می‌بردن پاریس رو ببینم. من وقتی که عبور می‌کردم تو شهر یه چیزایی می‌دیدم، ولی بیشتر اصلا روی سکه‌های پول که می‌دونیدم هر جا میره اول پول یاد می‌گیره، چون وقتی چیزی بخری می‌دونی موقع فرانک بود، 5 فرانکی چیه، 2 فرانکی چیه، این 5 فرانکی رو گنده بود، دیدم بزرگش دور تا دورش یک 3 تا کلمه نوشته، لیبرته، اگالیته، فرترانیته بود، چی بود، من نتونستم اونو بخونم، اون موقع سواد فرانسه نداشتم. گفتم که سارا این چیه؟ گفت فراترنیته. گفتم فراترنیته یعنی چی؟ اون اولی که میدم لیبرته یعنی آزادی، ایگالیته یعنی برابری، این فرترنیته که تو میگه فراترنیته هست، فراترنیته یعنی چی؟ گفت یعنی برادری. گفتم پفر علی شریعتی. گفتم عجب نامرد دروغویی بود، به من، به خود من گفت، ایره تو خواب دیدم من آزادی، برابری، برادری، گفت من ایره تو خواب دیدم تو جهتگیری طبقاتی دهش اومده که یک سخنرانیه. میدونید که کار علی شریعتی 90% سخنرانیه، علی شریعتی 2-3 تا کتاب بیشتر ننوشت، کویر رو نوشت و نمیدونم یه دونه اسلام شناسی مشهد مثلا نوشت و اینا، بقیه همه اینایی که میبینید سخنرانیاشه که پیاده کرد. گفتم این به من خصوصا مشخصا پیش از این اینو علنی بگه ما ضبط کنیم بعد بشه جهتگیری طبقاتی مجموع آثار شماره 10 تون بیاد، این به من گفت من خواب بودم، از خواب بیدار شدم دیدم به من یه چیزی در شده کاغذ و قلم برداشتم نوشتم آزادی، برابری، برادری، این دروغ بزرگش. تموم شد وقت من؟ نکته دیگه این بود که دروغ دیگه، حالا دو تا دروغ میگم بعد به پرسشاتون پاسخ میدم. دروغ دیگه این بود که آقا ما اومدیم دیدیم این شعار میداد، همون موقع تا الان هم شعار میداد، زور زر تزویر، استعمار استهمار استثمار. آقا چقدر فرضیه قشنگ علی شریعت آورده، تاریخ رو در 3 کلمه خلاصه کرده. بعد که ما رفتیم کمی مطالعه کردیم، کتاب کاپیتال کارل مارکس رو خوندیم، دیدیم دین، دولت، سرمایه، این پروژه و تئوری و طرح کارل مارکس در کتاب سرمایه میگه دین، دولت، سرمایه عامل بدبختی، این دین، دولت، سرمایه رو کرده زور زر و تزویر داده به ما. و از همین نوع بگیرید که دستاورد قادسیه پیش از سقوط محمد رضا شاه در ایران هست که اینها این دو جایگاه رو ساختن و این اقتدار و شکوه پادشاهی ایران اهورایی رو موقع نابود کردن و تا الان هم ادامه داره و تا الان هم بردن به حج که میلیاردها دلار در سال از ایران پول در میارن، بخشی از این پول خرج میشه که حتی اینو
بدون شوخی حضورتون عرض میکنم که حتی هزینه تبلیغات انتخاباتی ریاست جمهوری این اصلاح طلب از همین آقای روحانی بگیره تا همه رو میده، آقای موسوی اون هم جنجال آفرید، زهرا رهنورد چند ماه شادم دو سال پیش از اینکه نامزد بشه به خود من میگفت شوهر من پول نداره که تو ماشین بنزین بریزه بره فرهنگستان، چون رئیس بود اونجا، رئیس بود. کسی که پول نداشت میدونی چند میلیارد تومان هزینه تبلیغات انتخابات ریاست جمهوری شد از این پول عربستان سود. با شما مهربانیان هستم، اگر پرسشی هست تا پاسخ بگم. جناب دکتر عوستا خیلی سپاسگزاریم، محدودیت وقت نداشتیم، دوست داشتیم که شما ادامه میدادید، برای اینکه یه مقداری در حقیقت بیشتر با خود شخصیت شریعتی آشنا بشیم، به نکاتی شما اشاره کردید سپاسگزار میشیم. یه مقدار راجع به خصوصیات اخلاقیش هم اشاره کنید، مثلا در مورد مرگش صحبت این است که مشروب زیاد میخورد، بعد میگن که مصرف سیگار زیاد داشت، در ایران مواد مخدر مصرف میکرد، با توجه به اینکه ایشون یک شخصیت عمومیه دیگه، رفته به قول امریکایی‌ها تو پابلیک دومین، و با توجه به اینکه این خیلی مهمه، برخلاف این چیزا سخن میگفت، به قول امریکایی ها هیپوکرات بود، در نتیجه فکر میکنم سخن گفتن در مورد این مسائل هیچ اشکال اخلاقی نداشته باشه، چون ایشون در این حالت واعظ غیر متعز به حساب میاد. بفرمایید در این مورد هم اگه ممکنه توضیح بدین سپاسگزار میشم. بله، من هر پرسشی که بشه آقای مهندس شاهین نژاد با شما هستم، پاسخ میگم و هیچ چیزی رو پنهان دیگه نمی کنم. اون اینه که علی شریعتی همه میدونیم که خیلی سیگار میکشید، سیگار با سیگار خاموش میکرد، نه همه میدونن، همه میدونن که سیگار با سیگار. علتش این بود که ایشون تریاک و شیره خصوصا شیره بود، شیره میکشید و بعد شما وقتی شیره رو قاطی میکنید با ودکا و مشروبات دیگه، خب همه بلای امکان داره سرت بیاد. نکته ای که بسیار مهم هست در این رابطه شما گفتید، من خدمتتون بگم مهربانیار، اون اینه که علی شریعتی عکسایی که ما ازش داریم در هنگامی که در مشهد بود که خوراکش نسبت به اعتیادی که داشت کمتر بود، چون شما وقتی که معتاد به شیر و به تریاک هستی اگه غذا خوب بهتر بیشتر بخوری اون یه کمی پوشش پیدا می‌کنه، در غیر صورت خیلی میاد رو. تهران که اومد وضعش خوب بود، ما می‌دونیم که هم سر و روش چیز شد، ولی اعتیاد همچنان داشت ایشون. و بعد در رابطه با مشروب خوردنش، نازنین حامر بن یاران، این سند داریم ما در یکی از مجموعه آثارش، نه الان خاطرم نیست شماره چند، ولی بهتون میگم، گفتگوهای تنهایی، در یکی از شماره های گفتگوهای تنهایی علی شریعتی که مجموعه آثار در اومده در ایران، چون من در ابتدای انقلاب سیاه در این گروهی که این مجموعه سال داشت در می آورد تقریبا حالت سرپرستی داشتم، که همین محمد رضا شریفی هنرپیشه، آقای مجید شریف که در قطعه زنجیره‌ای کشته شد، آقای رضایی که الان حضور دارن در ایران، و یک مقطع خیلی کوتاه و کم همین آقای یوسفی اشکیوری، اینها در دفتر بودن، ما همه آثار رو در می آوردیم، خانم شتاشی بر کسی دیگه، و بعد دستی میکردیم که در بیاریم. دو تا از چیزها رو نذاشتن منتشر بشه همون موقع، یکی شعرهای علی شریعتی بود که اومده بود برای خیلی آدم های عادی شعر گفته بود، مثلا آقای موهینفر رو بعضی شاید بشناسن، مهندس موهینفر، ایشون شعر گفته بود، مدح و ثنا و تملق ایشون گفته بود، چون شاعر خوبی بود علی شریعتی. بعد توی همین کاغذا ما دیو دیدیم پیدا کردیم که این نوشته که آقا مشروب خوردن ایرادی نداره، باید دید کیه میخوره، کی میخوره، کجا میخوره، وگرنه مشروب خوردن ایراد نداره. همچنین که توی که از نوشته شده جاتون میگفت که آدم وقتی به یک مرحله برسه اصلا نماز رو اینا هم نماز بخونه، این مسلمونی هم نماز روزه هم نماز بخونه، چون وقتی مرحله میرسید که مرحله حالا مشخصا این که ایشون میگفت مشروب خوردن ایرادی نداره، این تو همون گفتگوی تنهایی اومده، فقط وزارت ارشاد اون موقع اومد گفت یه پاورقی نوشت خودش، چون پاورقی زد به بعضی از کلیوان شد، گفت یه البته نظر شخصی علی شریعتی چیز نیست، که شاید الان تجدید چاپ اجازه ندن، نمیدونم نداده باشن در ایران، ولی اون اوایل بود این چاپ شد، یعنی نظر شخصیتی این حالتی که بهتون میگم که اعتیاد داشت. بعد یادتون نره من دیدم، شما اگر ندیدید من دیدم، به معتاد به دو تیپ انسان نمیشه اعتماد کنید، یکی دروغگو، یکی معتاد، چون معتاد دروغ میگه،
نمیتونید بهش اعتماد کنید. همین الان که من دارم شما صحبت کردم تا 20 دقیقه پیش در رابطه با ترور و قتل دوست نازنینمون که هم فکر من و شما بود دارن از ما میگیرنش، دکتر فرشید حکی که یادم نره بهتون بگم اول دسامبر در کتابخانه سانتا مونیکا بزرگداشت این نازنین هست که توسط دایی‌شون آقای دکتر بهرنگ اشتادی برگزار میشه، حتما برین اونایی که امریکا هستین. دکتر فرشید تا چند دقیقه پیش دیدم افرادی که با من در تماس هستن در اون جای واتسابی که مهندس شاهین تشریف برید، دیدم آقا افراد یکی یکی داره کشف میشه که دروغگو هست، اینا اطلاعاتی هست، اینا توطئه‌گرا. حالا علی شریعتی هم معتاد بود هم دروغ میگفت، خیلی راحت دروغ میگفت، خیلی آسوده دروغ میگفت. این دروغ ها اون موقع که ما میدیدیم بچه بودم 16 ساله ما خودمون میگفتیم که خب شاید این دروغ ها رو میگه مصلحتیه، خصوصا که اسلام هم یادت میده مکرو و مکر الله ان الله خیر ممکن کلک بزنیم، گفتیم داره کلک میزنه، بعدم خودش یه چند مورد میگم من به صاحب کلک میزنم، تمام سخنرانی خودش شب به شب میرفت اون ور ارشاد، یه خونه‌ای داشت در اختیارش بود روبروی ارشاد حسین ارشاد تهران، یا شب به شب یا صبح صبح روز بعد یه کسی میرفت از سواک خودش کاست های سخنرانی دیروز رو یا دیشب رو تو ارشاد در اختیار سواک میذاشت و بعد وقتا بهش خط میدادن که هم امروز دلیل رو تو صحبت کن روز صحبت کن. واسه میدونن که فرارش از ایران رو سواک برنامه‌ریزی کرد، فرارش داد و تاریخ گزارش عوضی به هویدا دادن، به نخست وزیر دادن در تو خوب. خلاصه ایشون دروغ خیلی راحت میگفت، خیلی راحت دروغ میگفت. شما این در رابطه با آیین میترا دروغ گفته، در رابطه با زرتشت دروغ گفته، در رابطه با اهرام مصر دروغ گفته که من میخوام الان وارد اینا بشم. و یک شخصیت کاملا ضد زنی هم داشت. زنش یک کتاب نوشته سرکار خانم دکتر پوران شریعت رضوی که ایشون خواهر آذر هستن، آذر شریعت رضوی که توی همین 16 آذر کشته شده اون موقعی که نیکسون اومده بود ایران اینا. این خانمشو عصبانی که میشد سگ خطاب میکرد که خانمش در کتابی که منتشر کرده طرحی از زندگی، نه که به قصد زدن شوهرش، به قصد روایت تاریخ زندگی و شخصیت خود شوهرش نوشته که من در همون کتاب علی شریعتی فریدی بزرگ برای نرم و به خود من پوران خانم میگفت این مسائلی که داشت، میگفت علی تا زور میگرفت میخوابید، من مردم میومدم قرار داشت به من به دروغ میگفت اینو بگو اینو بگو. کسی که میاد دروغ های کوچیک میگه دروغ های بزرگتر هم میگه. دروغ های بزرگتری که گفت زیان به ایران اهورایی زد به دلیل اینکه جامعه رو مذهبی کرد، جامعه روشن فکر فهمیده. مثلا آقا فیلم میسازه اول میره علی شریعتی دعوت میکنه بیاد ببینه، مهندسین تهران میخواستن یه کار بکنن میومدن چه میکردن. بله پرسشی از خواهش کنم با شما هستم بفرمایید. سپاس از شما جناب شهرام آریان سراپا گوشیم. بله با درود. من پرسیم از رضا شاه خیلی سطح فکریش بالاتر از اونی بود که زمان قاجار بود و بالاتر از این بود که الان هست و روشن فکرهای اون موقعی ما و تا الانش بعضیاشون شما دنبال بکنید میبینید یه چیزای مزخرفات علی شریعتی تا پیش از این که اون کتاب رو منتشر بکنیم اصلا یه عده بزرگی، چون بعد از انتشار این کتاب افرادی مثل محمد رضا شریفی یا ابراهیم نبوی، محسن مخملباف، اینا همشون از شریعتی کندن، خودشون به من گفتن و یک چه برسه سطح وسیع از جامعه اون بگذاریم که اگر نمی بود چه میشد. ولی با همه اینها همین الان که من و تو داریم با هم صحبت میکنیم گفتگو میکنیم هنوز رژیم جمهوری اسلامی از علی شریعتی داره بهره میبره و هنوز فرزندانش رو برده ایران و هنوز در ایرانی که من و تو اگه یک حرفمون بخواد جای منتشر بشه سانسور و فیلتر و اینا میشه، برای بچه‌های علی شریعتی خود وزارت اطلاعات امکانات میذاره تو دانشگاه‌های ایران میرن سخنرانی میکنن. چرا؟ چون هنوز دارن از استفاده میکنن و هنوز جامعه خیلی کم، خیلی محدود، نه نسبت به موقع دار. ولی یه نکته درسته، هنوز اسلام اونطور که میبایست ضربه رو نخورده بود از تاریخ اهورایی ما، هنوز اسلام یه قداستی داشت، برای همین دوتا اینا تونستن استفاده کنن. ولی کلن عرض میکنم، نتیجه گیری میکنم مهبانیار، این که در همون هنگامه محمد رضا شاه و در همون هنگامه حضور مهدی کافی در جنوب شهر و حسین ارشاد در شمال شهر، طیف روشنفکر و اندیشمند ایرانی، بعدم روشنفکر چند نوع داریم ما،
یه نوع روشن فکر نداریم. خیلی هنوز که هنوز جلال آل احمد رو روشن فکر میدونن. جلال آل احمد هم یه علی شریعتی دیگه بود. بازی میفرم. حالا اون موقع بار فکری جامعه، چون استادای دانشگاه رو ببینید، وزرا رو ببینید، سفرهای اون موقع رو ببینید، رادیو تلویزیون رو ببینید، فیلم هایی که ساخته میشد شما ببینید، افریته ماهچین ساخته میشه تو ایران زمان محمد رضا شاه تو تلویزیون پخش میشه و و شاهکارهای دیگه هنری که در ایران آفریده شد. اصلا من با این سخن همساز نیستم که ما بگیم که جو اجتماعی حکومت محمد رضا شاه در شما گفتید پهلوی ها در اون موقع دستر را آماده کرده بود، نه در جامعه بود همچنان که در آن هم هست، الان به مراتب بدتر از اون موقع رمالی امام زمانی و چه و چه وجود داره. شما دیدید تا ارگان های بالای حکومتی رفته و میره جمکرانش و جاهای دیگه. به محیط خودمون ماها نگاه نکنیم، یه کاری میکنیم، یه دوستان داریم، افرادی داریم که اینها هم تا یک تک میشه زود عقب نشینی میکنن. جامعه هنوز که هنوز ارتجاعی، اندیشه های مذهبی، هنوز که هنوز میان تو لس آنجلس سفره برفرض میندازن، هنوز که هنوز توی لس آنجلس متوسل میشن به پایگاه های اسلامی، مساجد که به بانام بنیاد کار میکنه، هنوز هم این هست، به مراتب بیشتر شده. اما در زمان من براشون اینجور نبود و یادتون داره من عرض کردم استعمار و رقیب بزرگ منطقه و جهان ایران عربستان سعودی خیلی حساب شده، چون اونا از ذکاوت های غرب همیشه استفاده میکنن برای بیزنس پلان نوشتن، بعد پول اونا خودشون میذارن، ولی از ذکاوت های غربی استفاده میکنن، بیزنس پلان رو بنویسن، بیزنس پلان خوبی نوشتن که بالا و پایین جامعه رو در سطح کلی مذهبی، مثل همین الان شما ببینید اکثر تبلیغات فضای داخل و خارج از کشور رو که میرن 44 میلیون لایک میدن دلارهای عربستان سعودی گرفته. ایزن من این نکات بسیار مهمی که همسو و موازی با کارهای فرهنگی بزرگی که میکنیم ما از نظر امنیتی سیاسی و شناخت دشمن و اونهایی که قادسیه رو برنامه ریزی میکنن میافرین و بودجه میذارن و اونها رو بایستی بشناسیم تا بتونیم نبرد رو به درستی به پیروزی ببریم، وگرنه در کنار ما نفوذ میکنن، یهو ما مجبور میشیم به گونه هایی همونطور که دوست مهربان گفت کسایی بودن که اومده میگفت آقا حالا اسلام مثلا همه اینا الان در خارج از کشور هست و روز به روز هم رو به گسترش شور بختانی، ما به محیط خودمون نگاه نکنیم. جمهوری اسلامی الان موفق شده در خارج از کشور، در داخل از کشور توتای سنگینی بکنه، چون یادتون نره سه کشوری که الان دارن با هم میجنگن برای اسلام در ریشه با هم متحدن و در پشت پرده همشون با هم متحدن، سه کشور ترکیه، عربستان سعودی، جمهوری اسلامی ایران. این سه تا درست یک رقابتای دارن ولی میگن الاسلام و یعلو ولا یعلا علی، هدف نهایی اینها گسترش اسلام در سطح جهانی است و نابودی ماها قبل از همه فرس، ما رو میگن فرس، ما رو میگن زرتشتی، آتش پرست، یعنی نمیدونم که آتش پرست یعنی چی، پرستاری آتش و غیره. بدین رو مهربان یاران ما کار بیشتر باید بکنیم و من معتقدم که کمتر ضربه ای بایستی به هنگامه حضور محمد رضا شاه در ایران بزنیم دست هر نظرش و همه تلاش خودمون رو باید بسیج کنیم برای زدن استعمار نو و کهنه و روحانیون و ولایت فقیه حاکم و اسلام حاکم. علی شریعتی با اجازه ساواک پاسپورتش گرفته میشه، من در اون کتاب این اسنادش رو گذاشتم، بعدن ساواک بخشی از ساواک، کل ساواک رو نمیگم، اون ساواکی که با علی شریعتی کار میکرد، مثلا سرویس اطلاعاتی جمهوری اسلامی 44 تا دفتر دارن، هر دفتری با یک سری افراد و گروه ها اینا در تماسن، این اونا نیدن همه چیز اونا رو میدونن. اون موقع اون بخشی که اون جناحی که اون جریانی که با علی شریعتی بود که آقای حسین زاده نامی بود و بعد زیر نظر آقای ایکس و اینا، اینها میان به علی شریعتی پیشنهاد خداحافظی میکنن که بذاره بره، چون برای مشکلات پیش اومده بود. علی شریعتی سه تا گود بای پارتی میده توی ایران پیش از اینکه ایرانو در اردیبهشت سال 56 ترک کنه، سه تا گود بای پارتی میده، تو هر گود بای پارتی 30-40 نفر حضور دارن، یعنی همه میدونن این میخواد از کشور خارج بشه، همه میدونن. بعدن ایشون 26 اردیبهشت ماه از ایران خارج میشه با همون شناسنامه‌ای که 20 سال پیش گرفته شده، من عکساشو گذاشتم توی شناسنامه، ایشون اسمش از علی مزینانی، حقوقش، بولتنهای حقوقش، همه چیزش به ما علی مزینانیه، تاثیر رانندگیش، همه چیز همه میدونن علی مزینانیه.
همه ببینید سرویس های امنیتی و میدونن که این شریعتی اسمیه که بعداً برای خودش انتخاب کرده، مثل سیاوش اوستایی من. شریعتی اسمیه که باباش به خودش میده به جای مزینانی، بعد میاد تو شناسنامش نیست ولی پاسپورتش علی مزینانیه و 26 از کشور خارج میشه، قبلی که خارج بشه 3 گودبای پارتی میده، بعد وقتی خارج میشه یهو میرسه لندن، تا میرسه لندن از میاد پاریس اینجا میره لندن نخست وزیر میفهمه، اینا اسناد ساواک هست، نخست وزیر میفهمه میپرسیم آقا چی شدی کی در رفت از مملکت کجا رفت، بعد پاور میمسن پای نامه نخست وزیر قربان علی شریعتی در 28 از کشور خارج، یعنی 2 اختلاف، حالا نمیدونم 26 به 28 برای 2 اختلاف مینویسه گزارش ساواک که دقیقه میدونسه کی رفته این برای خوریش که کمکش ما خارج میشه. وقتی خارج میشه ایشون میره در شهر ساتمتون انگلستان ساکن میشه، بعد دختراش میان بیرون که میره دختراش از فرودگاه میاره خونه، سوسن و سارا رو، بعد همون شب که اینا رسیدن و اینا به هر حال ایشون شیره رو کشیده مشروب رو میخوره، آخر شب حالش خراب میشه، از اتاقش میاد بره دستشویی، توی رای دستشویی اینا از پشت میفته زمین و میمیره. آقای تیمسار معینزاده، تیمسار معینزاده چون دو تا از معینزادان که هوشنگ که نویسنده است که کاظم کرد دنیا رفت پاریس در خدمتشون هستیم، اینا تیمسار معینزاده جواد معینزاده لندن تشکیل داشتن، ایشون موقع رئیس ساواک سفارت در انگلستان بودن، از دوستان بنده بودن، چندین بارم با ایشون صحبت کرده بودن، ایشون گفتن که ما حتی خواستیم میگفتن کار با چوهابی بکن نکن، همه اینا شد، بچه علی شریعتی تا الان دروغ میگن که نشده نذاشتیم نبرن، همینا شد چون سکته کرده به خاطر همون مواردی که قاطی کرده بوده. بعد نکته خیلی مهم، محرمانه نیست، محرمانه نیست، دلم خودم بدون. من 38 سال پیش که وارد پاریس شدم، چون عرض کردم که خانوادهش بچه‌ش علی شریعتی اومدن از منو بردن با ماشین به اصطلاح بچه کردن، بچه من گفتم اولین کارم اینه من میخوام برم در ساتمتون تحقیق کنم روی چگونگی کشته شدن علی شریعتی. من همه کارام کردم، تا بلیت گرفتم میخواستم برم، بلیت نگرفتم نخواستم بلیت بگیرم، دختر علی شریعتی یکیشون که نسبت به اون پسرش که خیلی دیکتاتوره و چه هستونه یکی مهربانتر بود و عقلیتر و اینا، اومد به من گفت لازم نیست بری. گفتم چرا؟ گفت نه لازم نیست بری. وقتی اصرار کردم به من گفت آخه اگه بری و تمام اونایی که تو ذهن دست فرو بریزه خیلی بد میشه برات. گفتم یعنی نکاشتنش؟ آخه این برو میگن سرایدار پاکستانی اون بود اون بود، نگفت همین که من بگم نرو، ما هم نرفتیم، یعنی چی؟ یعنی کشتم نشده. بعد همون هست که ایشون اون که از میکنم چون ایشون تا آخرین لحظه با ساواک کار میکرد، مشکلی نداشت که ساواک بخواد بیاد ایشونو بکشه، اون همکاریاش با ساواک که خیلی از مشهد هست و اسنادش هست، شما باید برید مطالبه فرمایید اسنادش، از مشهد با ساواک کار میکرد. نکته دیگه که پاسخ بودم به مهربانیان نازنینم در این رابطه اینه که پدر علی شریعتی، من پیش از این که وقتی از در تهران مخفی شدم، استاد محمد تقی شریعتی یک خونه داشت، آپارتمان داشت پشت حسینی ارشاد، ایشون از مشهد 6 مخصوص من برام که من باباش خیلی دوست دارم، زنش هم دوست دارم، پوران شریعت از یه خانم خوبه، ولی ایشون الان با من مخالفه چون من دکونشون رو بستم، مجموع آثار خیلی تو ایران فروش میرم از موقعی که چگردیم، الان ایشون هم با من موافق نیست بدون شک، ولی من به شرادت دارم، مشکلی نیست، خانم فرخته بود، پدرش هم انسان فرهیخته بود، لباس رو به فرمان رضا شاه آخوندی رو در آورده بود، خیلی روشنفکر بود، خیلی اتاق‌های قرآن اشتباهات محمد رو در قرآن استاد محمد تقی شریعتی نوشته و کار بزرگی کرده. به هر حال ایشون از مشهد آمد تهران، چند ماه فقط برای اینکه جون من حفظ بشه در تهران پون خونه موند و من اونجا نگه داشت تا اینکه من در شهریور چیز از ایران فرار کردم. استاد شریعتی به من قاطع میگفت علی لازم نیست بگیم کشته شده، لازم نیست اینو بگیم کشته شده، من حالا اینا میگن شهید، خب هر چی کسی که نیتش خدا باشه بمیره شهیده، حتی اینو از پدرش و دختراشو گفتم و اسناد ساواک عرض کردم که اینها همه بیانگر این هست که ایشون به مرگ طبیعی از دنیا رفت، یعنی همون سکته.